وقتی یه گیاهی قلم میزنم نه به هم ریشه میده نه جوونه، علتش هم نمیدونم. اصلا کلا تو تکثیر گیاها موفق نیستم، به دستم نمیاد. این جمله یکی از پرتکرارترین جمله هاییه که از شما میشنوم و امروز میخوام بهتون بگم چرا قلمه هاتون بهتون ریشه و جوونه نمیدن و این مشکل رو با هم دیگه حل کنیم. من به شخصه عاشق تکثیر کردن گیاهام، چون یه حس خاص و متفاوتی بهم میده و میدونم خیلیاتونم علاقه دارین که گیاه تکثیر کنین. حالا دیگه گفتم بیام بهتون بگم چرا قلمه هاتون ریشه دار نمیشه، چون خودم قبلا این مشکل رو داشتم که یک گیاهی رو قلم میزدم اما نمیگرفت و علتش هم متوجه نمیشدم. هر چقدر که تحقیق کردم متوجه شدم مثلا اون سانسوریاه چرا اونجا به هم ریشه نداد، یا مثلا اون زاموفیلیا چرا به هم ریشه نداد. کاملا متوجه شدم. دیگه گفتم بیام اینا رو براتون توضیح بدم. اولین نکته که باید بدونین اینه که تکثیر گیاهای آپارتمانی با گیاهای بیرونی کاملا متفاوته. مثلا گیاهای بیرونی یه تایم خاصی شما زمان دارین که گیاهو قلمه بزنید. مثلا تکثیر شمعدونی با تکثیر گل کاغذی متفاوته، هر کدومشون با هم دیگه متفاوته و دقیقاً باید زمان تکثیر اون گیاهو تو اون شرایط بدونید، چون اگر خارج از فصل باشه بهتون به هیچ عنوان ریشه نمیده. اما گیاهای آپارتمانی اینجوری نیستن. البته که درست میگن بهار بهترین فصله، اما اگر شما بهارم نبود و خواستین یه گیاهی رو تکثیر کنین هیچ مشکلی نداره، به شرط این که دما و رطوبت رو براش تقریبا ثابت نگه دارین. توی اون شرایط شما وسط برف و بوران هم باشین بهتون گیاه ریشه و جوونه میده و عین فصل بهار رشد میکنه. دومین نکته اینه که وقتی شما میخواین یک گیاهی رو تکثیر کنین دو تا حالت داره. یا اینکه گیاه مریضه برای اینکه نجاتش بدین دارین تکثیرش میکنین که از همون اول بعد بدونین احتمال ریشه دادن 50-50. یا اینکه نه یک گیاهی رو دارین و میخواین تکثیرش کنین اما هنوز کوچیکه، توی اون شرایط هم احتمال ریشه دادن 50-50. پس شما اگر میخواین 100% تکثیر موفق داشته باشین باید از یک گیاه سالم، بالغ و جوان قلمه بگیریم. مثلا یه زاموفیلیا که برگاش خیلی کوچیکه، خیلی ریزه، یا مثلا ساقش خیلی نازکه، احتمال اینکه بهتون ریشه نده یا دیر بده خیلی زیاده. پس اینو باید در نظر داشته باشین وقتایی که یه گیاه رو تکثیر میکنیم و بهمون ریشه نمیده، به خاطر همین سالم نبودن و بالغ نبودن گیاه اصلیه. بخوام یه تجربه هم بهتون بگم، این زاموفیلیایی که پشت سر من دارین میبینین که الان 2 تا پاجوش داره، یه پاجوش هم قبلا زده و در کل 3 تا شاخه است، این گیاه اصلا حتی ریشه و ریزم هیچی نداشت و من 2 تا ساقه هم بودن. این 2 تا ساقه رو گرفته بودم، جفتشون درگیر بیماری بودن، من فقط خواستم نجاتشون بدم. جفتشم با یه روش انجام دادم. از این 2 تا شاخه یکیشون به هم ریشه داد که شد این گیاه و یکیش هر کاری کردم ریشه نداد و له شد، به خاطر اینکه جفتشون از ریزم درگیر پوسیدگی بودن و یکی پوسیدگی پیشرفت کرده بود، هر کاری میکردم به هم ریشه و ریزم نمیداد، ولی این یکی چون کمتر درگیر بود و زودتر جلوشو گرفته بودم خب به هم ریشه داد. و این اهمیت قلمه گرفتن از یک گیاه سالم بالغ جوان. فکر کنم دیگه این شکلی متوجه منظورم شدین. سومین نکته اینه که از یه وسیله تیز و تمیز و استریل استفاده نمی کنین. حتما اون چاقو یا وسیله‌ای که میخواین قلمه بزنین باید تیز باشه، چون یا یه سری آون داره با همونا بهتون ریشه میده. اگر شما یه کوچولو چاقو یا وسیلتون کند باشه، وقتی میخواین برش بزنین آروم آروم هم اگر این کار رو انجام بدین باز هم به اون آوندها آسیب میرسونین. اونا دیگه قدرت این ندارن که قلمه بهتون ریشه بده و از همونجا آروم آروم شروع میکنن به له شدن و خراب شدن. انقدر این نکته مهمه که فقط نگم براتون. چهارمین نکته که میخوام بهتون بگم از سومی مهمتره. این نکات یکی از یکی مهمتره. چهارمین نکته اینه که باید بذارین اون قلمه بستگی به محل برش بذارین پینه بنده و اون قسمت بریدگی کامل خشک بشه. وقتی که مثلا شما یه سانسوریا میخواین برش بزنین، سانسوریا که برگاش گوشتیه، باید یه 2-3 روز تو محیط خونه بمونه، اون قسمتی که زخم کردین با یه چاقو
برش زدین بذارین اون قسمت کامل خشک بشه. اگر خشک نشه و همون شکلی وقتی زخمش بازه بذارین داخل آب، خاک، هر چیزی، وقتی آب به اون قسمت بخوره اون قسمت له میشه و خب چون اون زخم بسته نیست هی آب بهش نفوذ میکنه و کم کم قلم له میشه و از بین میره. شما هر گیاهی رو که خواستین ریشه دار کنین حتما باید بذارین اون قسمت خشک بشه. حالا مثلا پوتوسه بذارین 5 دقیقه خشک بشه، زاموفیلیاس بذارین 2 روز خشک بشه، سانسوریا 3 روز خشک بشه. این دیگه بستگی به خود گیاه داره و ضخامت اون ساقه یا برگ. پنجمین نکته اینه که اگر از یک گیاهی قلمه گرفتین که مثلا برگای پایینی رو بعد جدا می‌کردین، نگین حیفه گناه داره، نه. مثلا اگر شمدونی خواستین تکثیر کنین یا شفلر خواستین تکثیر کنین، تمام برگای پایینی رو جدا کنین. همون 2-3 تا برگ بمونه کافیه. چون اگر جدا نکنین اون انرژی که قلمه داره و خب انرژی کمی هم هست چون گیاه ریشه نداره، صرف نگه داشتن اون برگا هم میشه. دیگه اونا رو حذف کنین که تمام قلمه انرژیشو بذاره فقط برای ریشه دار شدن، نه نگه داشتن اون برگایی که به مرور از بین میره. و بعد از اینکه گیاه و قلمه زدین داخل بستر کشت گذاشتین، یه جایی بذارین که نور خیلی ملایم داشته باشه، مثلا پشت پنجره شمالی، یه جایی که هم محیطش خنک باشه هم که نور مستقیم نداره. اونجا خیلی جای خوبی برای نگهداری قلم هاست. حالا برسیم به نکته آخر. نکته آخر چیزی که خودم تجربه به دستش آوردم. من یه مدتی خیلی قبلا داخل گلخونه بودم، بهم قلمه سانسوریا دادن، گفتن که حالا میخوای برو تکثیرش کن، روش امتحان کن و یه مقداری هم خاک بهم دادن. خاکش خاک برگ بود، بستر استریل نبود. من اومدم گیاهو یعنی سانسوریا بود داخل اون خاک برگ گذاشتم، داخل ماسه گذاشتم، داخل پرلیت هم گذاشتم. جفتشو با یک شرایط نگهداری کاملا یکسانی، یعنی تمام نکاتی که گفتم و برای همه فراهم کردم، هیچ فرقی با هم دیگه نداشتن. اون گیاهی که داخل خاک برگ گذاشتم بعد از 1 هفته دیدم که آروم آروم داره له میشه و اصلا ریشه نداد و خراب شد. و دومین بستری که گیاهو داخلش گذاشته بودم ماسه بود. داخل ماسه نه که بگم ریشه نداد، اما یه مدت خیلی خیلی زیادی طول کشید تا بهم ریشه بده و ریشه‌ای که داد خیلی نازک بود و وقتی پاجوش میخواست بده انقدر دیر داد که مثلا ناامید شده بودم از پاجوش دادنش. اما وقتی که داخل پرلیت گذاشتم نه بهم دیر پاجوش داد نه قلم خراب شد، هیچی. خیلی راحت داخل پرلیت بهم ریشه داد و اونجا بود که من معجزه پرلیت رو متوجه شدم و دیدم که پرلیت بهترین بستر برای ریشه‌زایی قلم هاست. البته کوکوپیت و پرلیت هم میتونین استفاده کنین به شرط اینکه خودتون کوکوپیتشو قالبی خریده باشین، مایعات کلسیم شستشوش داده باشین، شورش اومده باشه پایین و تو این شرایط میتونین از کوکوپیت و پرلیت هم استفاده کنین. پس وقتی تمام این نکاتی که بهتون گفتم برای گیاهتون رعایت کردین، حتما داخل یه بستری بذارین که مثل پرلیت باشه. حالا داخل لیکاپون هم میتونین بذارین، لیکاپون خیلی خیلی ریز. ولی خب من داخل پرلیت نتیجه خیلی خوبی گرفتم و گفتم اینو بیام براتون توضیح بدم. تمام این نکاتو من خودم همیشه انجام میدم و تکثیرها موفق. حالا بهم بگین که شما این نکاتی که گفتم برای قلمه هاتون رعایت میکردین، کجای کارتون مشکل داره یا اصلا این ویدیو براتون مفید بوده یا نه. من همیشه داخل کانالم از جهت نگهداری گیاه‌ها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل گیاه دارم. اگر به گل گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.